من ترکیبو سریع بگم که دیگه تمام نکاتو گفته باشیم. پیام نیازمند دروازه‌بان، سمت راست سرژ اوریه فیکس. اوریه بازی میکنه از هفته اول بازی میکنه، ولی احتمالاً مثلا 60-70 تعویض میشه، چیزی که من شنیدم. آره چون بدنی نمیکشه هنوز برای 90 دقیقه، ولی بعد داشتم میخواد فیکس ازش استفاده کنه. مرتضی و حسین کنعانی که خیلی خوب بودن تو تمرینات دفاع وسطای تیمن. سمت چپ بین میلاد محمدی و فرشاد احمدزاده با احتمال بیشتر، چیزی که من شنیدم فرشاد ممکنه فیکس بشه هفته اول، که اینم در نوع خودش به نظرم جالبه. باکیچ سرلک میشن اون دو تا هافبک دفاعی، کاظمیان وینگر راست، تیوی بوفون وینگر چپ و رضا شکاری رفته نیمکت و سروش رفیعی شده پست 10 پرسپولیس به عنوان هافبک تهاجمی بازی میکنه. رضا شکاری نیمکت نشین خواهد بود. سروش که میگفتن که باز تو بهتر در جریان تمرینات هستی، ولی من یکی دو تا روزنامه دیدم گفتن که اعتقادی هاشمیان بهش نداره به عنوان گزینه اول. شرایط عوض شده برای رفیعی؟ شرایط برای سروش عوض شده. سروش رفیعی وزنه است، یعنی شما یه سروش رفیعی تو تیمت داشته باشی بهتره نیست سروش رفیعی تو تیمت نداشته باشی به نظرم. آقا هاشمیان میگه من به اسم کاری ندارم، اون بازیکنی که تو تمرین آماده هست میذارم تو تمرین. سروش در تمرین آماده بوده، رسیده به ترکیب اصلی. رضا شکاری نیمکت نشین کرده. حالا اگر دوستان دوست دارن راجع به موضوعات دیگه صحبت کنن، حاشیه‌ای که فصل قبل بود مختارن، اما اتفاقی که افتاده داخل تمرین اینه که سروش رفیعی آمادگیش بالا بوده، پست 10 فیکس بازی خواهد کرد 2 هفته اول. حالا اون سمت از 2 هفته اول به بعد رقابت سنگین میشه با رضا شکاری که کدومشون فیکس خواهد بود. و مهاجم پرسپولیس هم علیپور. دوست یاسین چطور؟ سلمانی؟ یاسین هم بهش فرصت بازی میرسه، چیزی که من شنیدم شرایطش بهتر شده. یاسین خیلی مسیر اصفهانو میرفت فصل پیش، اما الان دیگه یکم شرایطش عوض شده و احتمالاً بهش بازی